آشنایی با ساختار حلقه ها که به حلقه ها لوپ هم میگیم. حلقه ها رو ما زمانی استفاده میکنیم که نیاز به تکرار داشته باشیم و به 4 صورت میتونیم حلقه ها رو بنویسیم: یا از دستور فور، یا وایل، یا فور ایچ، یا دو وایل. ابتدا میریم سراغ دستور فور. حلقه فورمون روبروش یک شمارنده حلقه باید قرار بدیم که از چه عددی شروع بکنه به انجام دادن و بعد شرط ادامه حلقمون و تا چه عددی بره جلو و بعد گام حلقمون که یکی یکی بره جلو، دوتا بره جلو، که الان آی پلاس پلاس به معنای اینه که یکی یکی به این آی اضافه بشه و این دستورات انجام بشه. اما حلقه وایلمون، شرطمون اگر درست بود که روبروی وایل نوشته میشه، میره این دستورات رو انجام میده. حلقه فور ایچ هم که یک بحث جدا داره، من توی بحث جدا کامل براتون در مورد حلقه فور ایچ توضیح میدم. حلقه دو وایل، تفاوتش با حلقه وایل در اینه که دستورات که انجام شد بعد میاد شرط رو چک میکنه. پس در حلقه دو وایل دستورات بدنی شرط من یک بار انجام میشه. حالا میریم سراغ یک مثال که میخوایم از حلقه ها استفاده کنیم. میخوام با زدن این دکمه 5 بار به من یه مسیج باکس نشون بده که توش نوشته شده سلام. بسیار خوب، وارد این دکمه میشم و به این صورت می نویسم. حلقه فور رو استفاده می کنم. اول چی بود؟ شمارنده حلقه. میخوام چند بار تکرار بشه؟ 5 بار تکرار بشه. میگم آیمو از 0 شروع کن تا زمانی که کوچکتر از 5 هستش و یکی یکی بهش اضافه بکن و بعد یه مسیج باکس بده. که چی؟ سلام. این شمارنده حلقه رو ما میتونستیم بنویسیم 1 و اینجا چیکار کنیم؟ علامت کوچکتر مساوی با 5 رو قرار بدیم که میشد 1 2 3 4 5. ولی وقتی که میذاریم 0 و اینجا علامت کوچکتر از آیو قرار میدیم، یعنی چی؟ یعنی 0 1 2 3 4 که 5 بار حلقه من تکرار میشه. میریم برای اجرا. 1 2 3 4 و 5 مسیج باکس به من نشون داد. حالا اگه بخوایم گام حلقه دوتا بره جلو، اینجا چی کار میکنیم؟ اینجا می نویسیم آیه به علاوه مساوی با 2. این آیه به علاوه مساوی با 2 یعنی چی؟ یعنی این که من به صورت کامنت می نویسمش. آی برابر است با آیه به علاوه 2. این چیه؟ معادل آیه به علاوه مساوی 2 هستش. بسیار خوب. حالا میخوایم یه کار دیگه انجام بدیم. میخوایم با زدن همین دکمه یه پیغام به ما بده که تو اون پیغام
نوشته شده باشه 1 2 3 4 5. به چه صورت؟ به این صورت 1 2 3 4 5. میخوام تو مسیجم اینو به من نشون بده. بسیار خوب، به این صورت می نویسم. این دستور رو کامنتش میکنم. برای کامنت کردنم میتونیم از 2 تا اسلش استفاده کنیم یا از این آیکون. برای اینکه از حالت کامنت هم خارج کنیم میتونیم از این آیکون استفاده کنیم. بسیار خوب، حالا من میرم سراغ کد نویسی. ابتدا یک متغیر از نوع استرینگ میگیرم که اول هیچی درونش وجود نداره و بعد حلقه فورم که میگم از 1 شروع بشه تا زمانی که برابر بشه با 5 و یکی یکی بره جلو. و توی استعارم میگم که آی به علاوه و این علامت کاماه. در واقع من دارم چیکار میکنم؟ میام استعار رو هر چیزی که توی استعار هست به علاوه آی میکنم. آی من چیه؟ این رقم های 1 تا 5 و بعد یک کاما درون کنارش میذارم و بعد دوباره میریزمش درون استعار، یعنی به این صورت استعار برابر با استعار به علاوه آی به علاوه این علامت کاما. پس این معادل همین خط پایینی هست. و بعد چیکار میکنم؟ خارج از حلقه یه مسیج میدم. مسیج باکس دات شو استعار. استعار من چیه؟ استرینگ هستش، پس نیازی به دبل کوتیشن دیگه ندارم. خب حالا میریم سراغ اجرا. 1 2 3 4 5. اما یک باگ داره. باگش چیه؟ یک علامت و دیگه بعد از 5 هم خورده شده. برای حل این مسئله ما میتونیم به 2 صورت کد بنویسیم. راه اولش اینه که بیام توی حلقه فو یه شرط بذارم به این صورت، بگم که اگر آی برابر شد با 5 بیا چیکار کن؟ بیا استعار رو به علاوه آی کن. در غیر این صورت استعار رو به علاوه آی به علاوه علامت کاما کن. که من از اینجا برش میدارم و اینجا میذارم و در آخر مسیج بده استعار رو. خب میریم اجرا. الان این باگ رفع شد. اما راه حل دوم چیه؟ راه حل دوم اینه که من بیام از یک متدی به اسم ساب استرینگ استفاده کنم. بسیار خوب،
پس این شد راه اولمون که کامنتش میکنم. میریم سراغ راه دوممون. دوباره به همون صورت می نویسم یک متغیری به اسم str از نوع استرینگ تعریف می کنم و بعد حلقه فورم که میگم از 1 شروع بشه تا زمانی که کوچکتر مساوی 5 هستش. بیاد چی کار کنه؟ همون کاره قبلیمون str رو به علاوه مساوی با i به علاوه علامت کامامون و بعد سیمیکالون. ولی خارج از این حلقه من این کارو میکنم، میگم str من بشه چی؟ str دات سابسترینگ. الان میگه که استارت ایندکست چیه؟ یعنی میخوای این طول رشته‌ت از چه اندیسی شروع بشه؟ من میگم از خونه 0 شروع بشه و بعد میگه که تا کجا بره جلو، یعنی چه طولی رو میخوای به این رشته‌ت بدی، چه مقدار از طولتو میخوای بگیری. میگم str.length منهای 1. یعنی من چی کار کردم؟ این کار رو انجام دادم. استرینگ لنگت من اگه به فرض 8 تا باشه، 8 تا خونه داشته باشه، من از طریق لنس منهای 1 میام چیکار میکنم؟ 7 تا خونه میگیرم و خونه آخری رو حذفش میکنم و گفتم استارت ایندکسش از 0 شروع بشه. پس اینم خونه 0. اندیس ها در C# از 0 شروع میشن و تا کجا میره جلو؟ تا لنس منهای 1 تا خونه 7 میره جلو و خونه آخری رو دیگه در نظر نمیگیره، یعنی هرچی طول این استرینگه منهای 1 میکنه که ما اینو به این صورت نوشتیم. چرا منهای 1؟ میخوایم اون کاماهای که بعد از 5 میخوره برداشته بشه، به خاطر همین منهای 1 کردیم که دیگه اون کاما به من نشون داده نشه. و بعد مسیج باکس میکنم str همو میرم اجرا. ببینید دوباره اون علامت کاما برداشته شد. بسیار خوب، اینم از حلقه ها. بحث بعدیمون در مورد حلقه فور ایچ هستش.